الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز، هر جا که هستید براتون اوقات خوبی را آرزو میکنم. این روزها شیوع بیماری کرونا یا ویروس کرونا در دنیا به شکل عجیبی تبدیل شده به یک بحران و تأثیر گذاشته بر روی همه شؤونات زندگی مردم. چگونه با این موضوع از لحاظ شرعی تعامل بشه؟ آیا شرع اسلام دستور داده است به این که چه کارهایی رو انجام بدیم و چه کارهایی رو انجام ندیم؟ آیا نشستن و دست روی دست گذاشتن و توکل کردن بر خداوند کافیه؟ آیا دعا خوندن و ذکر و تسبیحات کردن این بلا را رفع میکنه؟ و اینکه آداب شرعی در هنگامی که بلای این گونه نازل میشه و بیماری که منتشر شده در دنیا یا به شکل طاعون و اپیدمی در اومده، این بیماری رو چگونه باش تعامل کنیم؟ کسایی که در اثر این بیماری جانشون را از دست میدن، چگونه در پیشگاه خداوند باشون تعامل میشه؟ و وظیفه شرعی ما نسبت به کسانی که جان باختند از جهت کفن و دفن و تجهیز اونها باید چگونه کرد؟ امروز میبینیم کسایی که واقعا حکم شرعی که وجود داره رو شاید رعایت نمی کنند، شاید به صورت درستی کفن نمیشن، دفن نمیشن، غسل داده نمیشن و نمازشون خونده نمیشه. حکم شرعی در این باب رو امروز بررسی خواهیم کرد. مهمان گرامی برنامه جناب شیخ ابراهیم کیانی هستند. سلام دارم خدمت. سلام و رحمت الله بر شما. از اینکه قبول زحمت فرمودید بسیار متشکرم. زنده باشید. الله ابتداءً این بیماری به عنوان یک ابتلایی از طرف خداوند که هرچه در این دنیا رخ می‌دهد به عنوان یک قاعده کلی در قرار وجود و دل همه انسان‌های مسلمان این هست که چیزی خارج از قضا و قدر رخ نخواهد داد و همه چی به تقدیر الهیه. این فکر چه چیز رو به ما القا میکنه؟ یا این قاعده حالا بگیم عقیدتی ایمانی چه چیزی رو به ما میرسونه؟ انسان مسلمان بعد از حمد و ستایش الله متعال لازمه به این نکته توجه داشته باشیم که انسان مسلمان نگاهش به هستی، وجودش، پدیده‌های مختلف مبتنی بر اون سنت‌ها و قوانینی است که الله تعالی در نظام هستی، در نظام تشریع و در نظام تقدیری قرار داده. به چه معنا؟ به این معنا که الله متعال یک سری اسباب، سنت‌ها و قوانین رو در نظام هستی قرار داده که انسان در چهارچوب مسلمات علمی و تجربه های مسلم و مشاهدات مسلم و یافته های مسلم خودش با اون تعامل میکنه که این حتی یک وظیفه شرعی هم شمرده میشه که ما رو سوق میده به سمت سنت ها و قوانین تشریع الله متعال. با توجه به این دروی کرد، این که از طرف الله متعال چه مقدر شده باشه و چه اتفاق بیفته و چه نتیجه‌ای بده بهش راضی میشه. یعنی انسان از یک جهت با توجه به این سنت ها که در نظام هستی هست، در نظام شرعی هست، با التزام به اون مسئول هست و در این حال با اون اتفاقی که میفته روی کرد و تعاملی سازنده و مثبت داره که راضی است به اون اتفاق، که این در واقع وظیفه‌مندی و مسئولیت انسان مسلمان رو در این سه بعد و سه جنبه‌ای که عرض کردم میرسونه که هر کدوم از اونها به روشنی تبیین شده که مسئله امراض و بیماری ها هم همین گونه است. یه بخشی هست به اسباب برمیگرده، چه بروز بیماری که دوری از نکات بهداشتی هست، چه پیشگیری از بیماری که رعایت نکات بهداشتی است در قالب اسباب شرعی، چه اون جایی که این رو بهبودی از اون رو با نگاهی به اسباب اما با توکل بر الله از سوی الله که خالق آسمان ها و زمین هست و همه چیز در تصرف اوست میبینه و شفا رو هم از اون میبینه. این رو ما در گفتار ابراهیم خلیل علیه السلام که در آیه 82 سوره مبارکه شعرا میاد به روشنی میبینیم. میفرماد و اذا مرضت فهو یشفین. بیمار شدن رو به خودش نسبت میده. فعلیت و صدور و صورت پذیرفتن بیماری رو به خودش نسبت میده. وقتی که بیمار شدم الله من رو شفا میدهد. یعنی این بیمار شدن با فعلیت انسان، با عملکرد انسان، با نوع تعاملی که با مسائل زندگی داره به خود انسان نسبت داده میشه و البته بهبودی از بیماری به الله متعال نسبت داده میشه که او شفا دهنده است. که این آیه قرآنی که به
که از ابراهیم خلیل علیه السلام نقل شده هر سه بعدی رو که عرض کردم در بر میگیره که البته این موضوع هم در بحث وظیفه شناسی و شناخت وظایف انسان مسلمان در حالت ابتلا به بیماری و در سایر آزمایش هایی که باش مواجه میشه در چارچوب نظام هستی تعریف شده است، هم در نظام شرعی تعریف شده است و هم در نظام تقدیری تعریف شده است که انشاءالله در طول مباحثی که خواهیم داشت به هر یک از اینها خواهیم پرداخت. بله. بحث این که میگیم یعنی همین بحث میگیم همه چی به تقدیر الهی هست یا میگیم توکل کنید بر خدا، چه تأثیری بر ما داره؟ یعنی اینکه تأثیر دنیوی چرا تأثیر اخرویش به جای خود و تأثیر دنیویش هم به جای خود به انسان مسئولیت میده. اینطور نیست که انسان اساساً مسلمان به خصوص انسان و البته به طور خاص و ویژه انسان مسلمان نگاه او به پدیده‌های مختلف مبتنی بر وظیفه شناسی است. یعنی اینطور نیست که بیخیال باشه، مسئولیت نداشته باشه. اساساً الله متعال انسان رو در کره زمین قرار داده و به او مسئولیت داده که دنیا رو یعنی زمین رو آباد بکنه. و این آبادانی مستلزم به کارگیری اسباب هست. در موضوع ابتلاعات و بیماری ها همین گونه است. اما این یک بخش موضوع است. نگاه صرفاً ماده‌گرا به مباحث و پدیده‌ها باعث میشه که انسان در همین نکته و در همین جا دچار توقف و ایستایی بشه و جلوتر نره. اما انسان مسلمان نگاه او و افق دید او گسترده تر است. هم به مسائل نگاه واقع بینانه داره، به پدیده ها نگاه واقع بینانه داره، خارج از آنچه که در پیرامون اوست نیست و هم باور ایمانی او کمک میکنه که دید او و گستره نگرش او به مسائل گسترده تر باشه. به این معنا و مفهوم که مسائل رو هم در جنبه مادی و اسباب دنیوی اون مورد تحلیل و تفسیر و تأمل قرار میده و هم در نگاه ایمانی و نگاه معنوی که این نگاه ایمانی و معنوی تأمل ضابطه‌مند و روشمند با هستی، با شریعت، با تقدیر هست که به انسان آرامش میده و کلیت و جامعیت مسائل رو در بر میگیره. نقطه مهمی که وجود داره، همین نقطه خیلی به نظرم مهم هست که ترکیز روش بشه و شاید یکی از اهداف مهم بحث توکل غیر از بعد ایمانی اعتقادی اون بحث آرامش یافتن هست. اینکه من بدونم که اسباب رو به کار ببرم، بعد اون توکل کنم بر خداوند و معتقد باشم هیچ چیزی خارج از اراده خداوند در این دنیا رخ نخواهد داد. اگر قرار باشه که اجل کسی پایان رسیده باشد، حالا به اسباب مختلف، چه به وسیله بیماری کرونا یا به وسیله تصادف یا به وسیله هر بیماری دیگری که در این دنیا شیوع و انتشار داره و میشناسیم و میدونیم، و گاهن یک انسانی هم از این دنیا میره به سبب یک بیماری نادر، یک کسی هم به سبب هیچ بیماری اجلش میرسه و فردا صبح بیدار میشه که دیگه بقیه بیدار میشن و اون بیدار نمیشه. این ایمان که در عمق وجود انسان هست به عنوان اینکه من توکل به خداوند میکنم، اینها همونطوری که فرمودید به اون آرامش میده، باعث میشه اون ترس و خوف و جزع و فزعی که باید وجود داشته باشه در وجودش کم بشه. ان الانسان خلق هلوعا اذا مسه الشر جزوعا. خلق الانسان هلوعا اذا مسه الشر جزوعا و اذا مسه الخیر منوعا الا المصلین. این الا المصلین همون بحث ایمان هست. کسی که مرتبط به خداوند هست وقتی که شر میاد دیگه جزع و فزع نمیکنه، دیگه اون استراب و نگرانی و بحرانی که از لحاظ روانی به وجود میاره الان ما مشاهده میکنیم چه بحران روانی رو ایجاد کرده در جامعه و کسایی که یا به چیزهای واهی پناه میبرند یا اصلا باعث شده که خودشون رو بیپناه حس کنن در این دنیا و فکر کنن که هیچ پناه دیگری نیست. الان در چند قدمی اونها هست و دچار یک وضعیت بسیار شدید میشن. اما اونی که احساس میکنه یک پناهی وجود داره، یک کسی هست که اون رو حفظ خواهد کرد، اگر هم اجل رسیده تفاوتی با اجلهای دیگه نمیکنه. واقعیت همینه که همه این مفاهیم مهمی که برش تاکید فرمودید نیازمند شناخت درست هست. اگر انسان شناخت درستی از هر پدیده‌ای، مشخصاً همین بیماری و اساساً در شکل کلی اون بیماری ها و ابتلاهای مختلفی که به او میرسه یا بهش دچار میشه
داشته باشه تعاملش هم سازنده میشه. اگر شناختش درست نباشه اونطوری که فرمودید به مسائل واهی و راهکارها یا سازوکارهای واهی رو میاره، چون شناختش درست نیست. به عنوان مثال گمان میبره که مصرف مشروبات الکلی با خاصیت ضد عفونی کننده‌ای که گفته میشه داره در برابر این عفونت و بیماری مفید و سازگار هست. قبل از اینکه به سبب کرونا به کام مرگ فرو بره با این چنین راهکار واهی، چون شناختش نادرست است. در بعد معنوی هم همین گونه است. آیه 214 سوره مبارکه بقره ام حسبتم ان تدخلوا الجنة ولما یأتکم مثل الذین خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء. ببینید اشاره آیه به یک موضوع اخروی است. میگه آیا گمان میبرید که وارد بهشت میشید و اون حالت و وضعیتی که بر امتهای گذشته اومد بر شما نیومده، به اونها سختی‌ها و شدت‌ها و مسائل و مصائب و مشکلات و آزمون‌های سخت و شدیدی رسید که ابن کثیر رحمه الله در ذیل این آیه و تفسیر این آیه میگه که منظور امراض و بیماری هاست. چون انسان مسلمان نگاهش به زندگی همین گونه است. اساساً یک تعریف دین همون معنای غالب و شاملی که بر هستی و پدیده های هستی داره، روش تعامل با پدیده ها و مسائل زندگی، این روش همون دین هست. این روش همون نحوه تعاملی است که انسان با پدیده های مختلف داره، از جمله امراض و بیماری ها. اینجاست که ما میبینیم در رابطه امراض و بیماری ها پدیده صبر پیش میاد که الله متعال از اون به عنوان صفات و ویژگی های اهل ایمان یاد میکنه که در برابر سختی ها و مشکلات، در برابر بیماری ها صبر و شکیبایی دارن، خویشتن‌داری دارن، پایداری دارن و این خویشتن‌داری بهشون آرامش میده، باعث میشه که تعامل درست و سازنده با مسائل داشته باشن. نکته مهمی که وجود داره در اوضاعی که بحرانی هست مقداری، حالا چه شیوع بیماری باشه یا وضعیت بحران اقتصادی باشه یا جنگ باشه یا مسائلی، حالا زلزله داشتیم، سیل داشتیم، قضای دیگه‌ای که از این باب بوده، نقطه مهم آیا سلامتی روان و درون آدم، انسان از درون سالم باشه و عافیت داشته باشه، تأثیری داره بر اینکه زودتر از بقیه موارد جسمی و مادی و ملموس دیگرش به بهبودی برسه؟ اساساً رسول خدا صلی الله علیه و سلم دعاهاشون شامل و جامع بود. یکی از دعاهای رسول خدا صلی الله علیه و سلم درخواست عافیت بود. دستور هم دادند که وصل الله العافیه، از الله تعالی عافیت، تندرستی، صحت و سلامتی. البته معانی معنوی هم داره، مفهوم معنوی همین عافیت داره. اما خود رسول خدا صلی الله علیه و سلم فرمودند که من این رو بیشتر میپسندم که در صحت و سلامت و تندرستی باشم تا این که مبتلا بشم و صبر بکنم. اولویت داره صحت و تندرستی. نگاه دین و آموزه های دینی بر پیشگیری از بیماری هاست. عافیت و که هی اوسعولی. بله. و همینطور هم دعا میکنند و همین گونه هم اظهار بندگی در برابر الله متعال. لذا ما در گام نخست از الله عافیت میخوایم و این عافیت خواستن از الله متعال مستلزم رعایت مسائلی است که جزو قطعیات پیشگیری از بیماری هاست و مستلزم به کارگیری روش‌های شرعی در درمان بیماری ها و از جمله در التجا و توجه به الله متعال است که درش صبر می‌گنجه، درش توکل می‌گنجه، درش استفاده از اسباب و اقدامات پیشگیرانه و همچنین اقدامات درمانی می‌گنجه و نهایتاً نتیجه هر چی که شد متفاوت از سایر پدیده‌های زندگی نیست. بس این الان در جامعه چیزهای مختلفی یا خرافات مختلفی رواج پیدا می‌کنه. اینجا در وضعی که وجود داره راه شرعی چی هست که انسان با اون تعامل کنه؟ چیزایی که غیر شرعی وجود داره. بعضیا به مردم میگن که برید ذریح فلانی، برید خاک فلان جا رو بیارید، برید نمیدونم که چه قضایی رو بهشون میگن که اساسا اینها خلاف شرع و توحید هست. وظیفه توحیدی و شرعی انسان مسلمان چی هست؟ اما بعد از میان برنامه رو میبینیم، برمیگردیم خدمت شما. با سلامی دوباره خدمت شما بینندگان عزیز. بحث ما در خصوص این بیماری که منتشر شده و ویروس کرونا که ویروس بسیار بسیار ریز و کوچیکی است و تمام دنیا رو
به نوعی درگیر خودش کرده و این دلالت بر عظمت خداوند که چگونه قادر هست و با خلق موجود ریزی این گونه تمام دنیا رو به این یعنی جوش و خروش قرار بده و این وضعیت رو براش ایجاد بکنه. سوال این بود که وظیفه شرعی مسلمان چی هست در این موقع؟ یک، بدونه که این ابتلاعات از طرف الله متعال هست و در ضمن همین نگاهش ببینه که اون اسبابی که وظیفه او از سوی الله متعال بوده و درش کوتاهی کرده چه بوده که اون رو برطرف کنه، که این در بحث تعامل با نظام هستی و اسباب بیماری ها می گنجه. انسان مسلمان مأمور به رعایت بهداشت است. ما می‌بینیم مثلا حتی در کتاب‌های فقهی ما بابی و بخشی تحت عنوان کتاب الطهاره داریم و طهارت، پاکیزگی، نظافت جزو لاینفک و جدایی ناپذیر از عبادات ماست. نماز بدون طهارت و بدون وضو نمیشه و چه همه مورد تاکید قرار میگیره. از جمله آداب غذا خوردن، رعایت نکات بهداشتی و شستن دست، یا اصلا مشخصا در رابطه با بیماری من اجازه میخوام به یک مورد از سنت‌های اعجازآمیز رسول گرامی اسلام صلی الله علیه و آله و سلم اشاره بکنم. زمانی که عمر فاروق رضی الله تعالی عنه عازم سرزمین شام شده بودند، در اونجا وبا اومده بود. بله. ابو عبیده رضی الله تعالی عنه امین امت اومد به استقبال، گفت که وضعیت اینطوره. عمر رضی الله عنه با صحابه مشورت کرد که ما چیکار بکنیم. دیدگاه متفاوتی بود. صحابی گفت که ما از رسول خدا صلی الله علیه و سلم شنیدیم که فرمودن اذا سمعتم وقع بارض فلا تقدموا علیه و اذا وقع بارض و انتم بها فلا تخرجوا فرارا منه، که اگر شنیدید در جای بیماری همهگیری اومده وارد اون سرزمین نشید و اگر در جایی بودید که این بیماری اومد از ترس مرگ و از ترس اون بیماری از اونجا فرار نکنید. یک قرنطینه شرعی که ما مشخصا این رو به عنوان یک راهکار علمی و مسلم علمی در رابطه با بیماری‌های همهگیر دیدیم که سازمان بهداشت جهانی توصیه میکنه، پزشکان و علمای فن توصیه میکنن. این نقطه این رو میرسونه که دین اسلام دینی نیست که مبتنی شده باشه بر قضایای خرافی و واهم، یعنی موهوم، بلکه بر اساس مسائل علمی هست، مسائلی که سازگار هست با عقل انسان، سازگار است با فکر انسان، سازگار است با سلامتی جسمی و روحی انسان. و باز هم در خصوص اینکه دین اسلام دین طهارت و پاکیزگی است صحبت خواهیم کرد. بله میفرمایید. و واقعیت امر همینه که ما در نگاه توحیدی مؤمن همین رو میبینیم. اون جایی مسائل منتسب به دین زیر سوال میره که از اساس ربطی به دین نداشته. بنمایه و ریشه اعتقادی فرد البته به نام دین متاسفانه نگاه خرافاتی بوده، وگرنه انسان مؤمن، انسان موحد، کسی که توحید رو شناخته، نگاه او به قضایا این گونه جامع و شامل است. عمر فاروق رضی الله تعالی عنه در رابطه با حجر الاسود می‌فرماد که اگر این گونه نبود که من رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم رو ندیده بودم که بر حجر الاسود بوسه می‌زدم، بوسه نمی‌زدم و تو سنگی هستی که نه نفعی به دست در اختیار توست و نه ضرری، نه نفع میرسونی و نه ضرری. مشخصاً اون چی که اتفاق میفته، موحد و انسان مومن شفا رو و بهبودی از بیماری ها رو در کعبه هم نمیبینه یا از سوی کعبه هم نمیبینه، زاده الله و شرفا، در حجر الاسود هم نمیبینه. آنچه که انجام میده مظاهر و جلوه ها و شعائری از عبادت هست و این که کسانی اونجا احترام و تعظیم هست، هیچ ربطی به شفا اصلا هیچ ربطی نداره. لذا کسانی که به این سمت و سو میرن، چون نگاه اونها، باور اونها، برداشت اونها از مفاهیم دینی نادرست و غلط هست، لذا نگاه خرافاتی به دین دارن و همین دستمایه کسانی میشه که اساساً با کلیت ارزش‌های دینی هم مخالفت بکنن که لازمه رهایی از این آفت فکری و عقیدتی این هست که ما شناخت درستی به قضایا و مسائل مختلف داشته باشیم. انسان مسلمان بیماری رو، ابتلاها رو کفاره گناهان میدونه، یادآوری برای عملکرد خودش میدونه، رفع درجات میدونه و اساساً خودش به گونه‌ای عمل میکنه که سراسر برای او خیر و نیکیست. رسول خدا صلی الله علیه و آله وسلم فرمودند عجبا لامر المؤمن ان امره كله له خیر. شگفتا از وضعیت و
حال و روزی که مؤمن داره همه امور و اوضاع او به خیر اوست، به نفع اوست. اگر مصیبتی بهش برسه صبر میکنه و اگر نعمتی بهش برسه شکر میکنه و این روش کردی است که مؤمن داره. یک برداشت غلط از بعضی از مفاهیم دینی شده و مخصوصا لایک ها و اونایی که ضدیتی با دین دارند این رو بهانه‌ای کردن برای ضربه زدن به دین. اینکه گفته بشه خب همه چی به تقدیر الهی هست و پس مردم اعتراضی نداشته باشن پس خوبه، یعنی توجیه کردن این که حالا یک نظام پزشکی یک جایی از وظایفشون کوتاهی کردن بعد بیان بگن خب مشکلی نیست شما اگر مردید میرید بهشت، اگر بر اثر مثلا بیماری طاعون مردید شما حتما شهید هستید، درجه شهید دارید. خب روایت هم وجود داره. آیا این گونه استفاده کردن و این گونه تلقی کردن این فرامین دینی صحیح هست و چگونه هست و چه نیتی و دستایی رو پشت این می‌بینید؟ این نوعی خودفریبی است. این که بماند که دیگران رو فریفتن هست خودفریبی هم هست. این مثل اینه که انسان یک مسیری رو در پیش بگیره، مثلا ادعا بکنه که من میخوام از فلان شهر به فلان شهر برم، اما مسیری که در پیش میگیره اساساً راهی نیست که او رو به اون شهر برسونه. در ادعا این رو داره میگه اگر تماماً قضایا و مسائل فقط در نظام تقدیری تعریف میشد میتونستیم بگیم که بله ادعای چنین کسانی درست است، اما مسائل و پدیده ها فقط در نظام تقدیری تعریف نمیشه. عرض کردم که ما 3 نظام الهی داریم، 3 ساختار کلی داریم که رفتارهای ما به عنوان انسان مکلف درش تفسیر میشه. نظام تکوینی هست، اسباب و وضعیتی که الله در هستی قرار داده، نظام شرعی هست و نظام تقدیری است. هر 3 این مورد با هم در انسجام هست، در ارتباط هست، به هم پیوسته است و کسانی که این گونه نگاهی به دین دارند با قطع و برید نگرش ها چه هدفمند و چه ندانسته و نخواسته دچار انحراف فکری شدن، باور و تصوری غلط و نادرست از مسائل دارند و همین باعث شده که این شناخت نادرست اونها رو به اظهارات نادرست واداره. در مواردی دستمایی بشی برای کسانی که با دین ضدیت دارند و در مواردی عمل کردی بشه برای کسانی که دین دارند، به دین باور دارند، اما چون نگاه و تصور و شناختشون از دین غلط و نادرست هست نتیجه رفتارشون میشه رفتار خرافات آمیز و خرافی که هیچ سنخیتی با دین نداره. بله. 2 تا تعامل وجود داره در تعامل با بلاها، مخصوصا حالا تمام بلاهای دیگه، بلاهایی که طبیعی وجود داره، بلاهایی که مثل زلزله و نمیدونم سیل و بقیه مسائل دیگه، یا بلاهایی که مثل بیماری هایی که شیوع پیدا میکنه، چه اینکه انسان درش دخیل باشه و دست داشته باشه به عنوان اینکه رفتار بدی داره که منتهی میشه به اینکه یک بیماری شیوع پیدا بکنه، همونطوری که امروز در مورد کرونا میگن که از خفاش و از مار و از اینها منتقل شده به آدم و اونم به خاطر مصرف این موجوداتی که در شرع هم حرام هست. اینکه این مسائل، این نگرشی که نسبت به این قضایا وجود داره، یکی اینکه کسی بگه قضا و قدر است و تسلیم بشه و بشینه و یا اونایی که خرافی هستن متوسل بشن به قبرستان ها، متوسل بشن به زیارتگاه ها یا متوسل بشن به چیزهایی که وهمی هست. یه عده دیگه اینه این رو یک اسباب محض بدونن، در طول تاریخ هم وجود داشته و تلاش کنن برای چیره شدن و غلبه شدن بر اون و نتیجهش هم اکتشاف دارو هست. ما وقتی که میبینیم بیماری سل قبلا وجود داره و وقتی هم که سل یه جایی میافتاده مردمان بسیار زیادی بر اثر سل فوت میکردند، مردمان بسیار زیادی بر اثر پیسی فوت میکردن، بر اثر جذام فوت میکردن، بر اثر انواع و اقسامی از بیماری ها و کسایی که در مقابل این ایستادن و دارو براش کشف کردن و درست کردن کسایی بودن که نگاهی به امور معنوی نداشتن. نگاه اصلیشون به این بود که این یک اسباب مادی داره و به دنبال حلش گشتن و حل کردن. کدوم مورد از این دوتا در نظر شرع پسندیده هست؟ باید جمع‌بندی کرد. و خیلی هم جالب هست این که تمام پیشرفت‌هایی که بشر به دست آورده بر اثر بحران‌ها بوده. بحران سل باعث شده که دوا کشف بشه، بحران عفونت‌های دیگه باعث شد که پنیسیلین کشف بشه، بحران همه این بلاهایی که سر مردم می اومد، حالا تفلیس چه بیماری بود میگرفتن، نمیدونم چه اسمش بود، در قدیم میگرفتن منتشر میشد و همه اینها
باعث شد که دانشمندانی رو وادار کنه که به محض اینکه کاری به این ندارن که آیا این از طرف خداوند هست یا از طرف هر کی هست، می نشستن و علاج براش پیدا میکردن. نگاه درست به پدیده ها و اینکه هر پدیده‌ای در چه حوزه‌ای تعریف میشه موضوعی است که در دین وجود داره. رسول گرامی اسلام صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند که ما انزل الله من داء الا انزل له دواء. هر بیماری که الله قرار داده براش درمانی هم قرار داده. این درمان چطور انسان بهش میرسه؟ با تحقیق و پژوهشی که علمه من علمه و جهله من جهله. بله، اون کسی که ببینید اساساً موضوع چرا کسانی در یک نظام مادی پیشرفت میکنن؟ چون در همون موضوع که این مسئله مادیت، همین مسائل مادی، همین مسائل قابل مشاهده تعریف میشه، در همون مسیر حرکت کردند. اینها هم خارج از سنت‌های الهی عمل نکردند. به نظر من خلط نکردن بین دقیقاً موضوع این که بگیم قدر، این که بگیم جزو امور نمیدونم هست که خداوند ایجاد کرده برای بشر، اینا یه موضوع که هیچ مانع این نمیشه که از بعد مادی محض باش تعامل بشه و راهکار براش پیدا بشه. ببینید، یک وظیفه اختصاصی هست، یک وظیفه عمومی هست. وظیفه اختصاصی در رابطه با مشخصاً کشف و تلاش برای کشف و اختراع مثلا واکسن های همین بیماری طبیعی است که کار من نیست، کار شما نیست، کار متخصصی هست که باید این کار رو انجام بده که انجام میدن. اما یک وظیفه عمومی هست که همه رو در بر میگیره، هم شامل متخصصین و دانشمندان پزشکی میشه، هم شامل سایر افراد جامعه میشه، که این وظیفه عمومی در چارچوب اسباب مادی و معنوی میگنجه. اون وظیفه تخصصی اون در چارچوب حوزه علمی و فکری و چارچوب تخصصی میگنجه که کسانی برای این تحصیل کردند و کار انجام دادند. لذا ما نباید این دو موضوع رو با هم خلط بکنیم، بلکه وظایف کلی خودمون رو میدونیم بر اساس اون چی که علم میگه، بر اساس اون چی که شرع میگه و بر اساس آنچه که در نهایت باید با اتفاقاتی که میفته تعامل داشته باشیم. برمیگردیم به همون آیه 82 سوره مبارکه شعرا که الله متعال از ابراهیم خلیل علیه السلام خبر: و اذا مرضت فهو یشفین. وقتی من مریض شدم او مرا شفا میدهد. یعنی انسان وظیفه داره. وقتی که رسول خدا صلی الله علیه و سلم فرمان برای هر بیماری درمانی هست، یعنی برو بگرد. جهله من جهله و علمه من علمه، یعنی اینکه اونها ایده میرن دنبالش پیدا میکنن راه. و اون جایی که انسان نره دنبالش نمیتونه پیدا بکنه. اما اون جایی که عام شد، فراگیر شد، همه‌گیر شد، خب رعایت نکاتی که اهل علم و دانشمندان این رشته علمی توصیه میکنند رعایتش حائز اهمیته. و البته نگاه و جهانبینی انسان مسلمان اون رو بر اون می‌داره که این نگاه جامع و شامل رو داشته باشه، چون نگاه دین به این مسائل نگاهی جامع و شامل و فراگیر هست، فقط مخصوص متخصصین نیست، برای همه افراد بشر است. و ما می‌بینیم که رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم این رو بشارتی برای اهل ایمان و صابران معرفی میکنند که رفع درجات و کفاره گناهان هست و در احادیث صحیح بهش تصریح میشه. یا رسول خدا صلی الله علیه و آله وسلم تاکید میکنند بر اینکه دعا میکنند. از جمله دعاهای رسول خدا صلی الله علیه و آله وسلم اینه که اللهم انی اعوذ بک من البرص والجذام والجنون و سیء الاسقام. یا الله من به تو پناه میبرم از پیسی، از جذام و از بیماری‌های همگیر و واگیردار و از بیماری‌های سخت و دشوار. این رو به ما نشون میده که ما یک وظیفه خودمون رو بدونیم که چطور به این بیماری‌ها مبتلا نشیم، چون نفس ما، جسم ما، پیکر ما بر ما حق داره و ما در برابر صحت و سلامتی و تندرستی خودمون مسئول هستیم. و دو، ضمن این که نکات رو رعایت میکنیم، اگر مبتلا شدیم صبر بکنیم و امیدوار باشیم به اجر و پاداشی که میتونه در این رویکرد وجود داشته باشه. توقف دیگه میکنیم، برمیگردیم خدمت شما. بینندگان عزیز با ما بمونید، توقفی میکنیم و برمیگردیم به استودیو.
با سلامی دوباره خدمت شما بینندگان عزیز. در دو بخش صحبت امروزمون پرداختیم به ابحاثی که مرتبط به این بیماری هست و این ویروسی که منتشر شده از این جهت که اولا همه چی به تقدیر الهی، دوما همه اونی که در این دنیا اتفاق میفته اسباب و علتهایی داره و همه اینها بر اساس حکمتی از طرف خداوند رخ داده است. حکمت در ورای همه سختی ها، همه بلاها، همه مشکلاتی که ما امروز به دید بد میبینیم، گرچه در واقع هم بد باشه، اما خداوند هیچ کاری رو، حتی اون چیزی هم که بد هست رو، بیهوده نیافریده است. درش حکمت‌های زیادی وجود داره. بیماری ها بدون حکمت آفریده نمیشن، منتشر نمیشن بدون حکمت. ما همه بیماری ها، نه همه بیماری ها، هر سختی و بلایی رو در دنیا دیدیم نتیجه اون شده است که یک اکتشاف جدید، یک پیشرفت جدید، یک رشد جدید، چه از لحاظ عقلی و فکری، چه از لحاظ مادی و ملموسی که وجود داره. برمیگردیم به بعضی از مسائلی که جناب علی در ابتدا اشاره کردید. توجه کردن به بعضی از اموری که یا پروتکل هایی که لازم هست رعایت بشه در مواجه شدن با این بیماری. از دیدگاه شرع ملتزم شدن به این قضایا چه حکمی داره؟ از بحث نظافت، از بحث موندن در خونه، از قرنطینه شدن، از اشاره کردید پراکنده به احادیثی که این مفهوم رو میرسونه. واجبی است شرعی رعایت این نکات. من اجازه میخوام به همون ماجرایی برگردم که در شرایطی که عمر فاروق با لشکر اسلام رفته بود و این وضعیت پیش اومد، اما برگشت و صحابه برگشتند و نرفتن شام، نرفتن دیگه، وارد سرزمین طاعون زده نشدند. بله. ابو عبیده رضی الله عنه فرمود که اتفر من قضاء الله، ای عمر آیا از قضای الهی فرار میکنی؟ عمر رضی الله عنه پاسخی داد که جامع و شامل هست و نشون میده که اینها با تقدیر الهی در تعارض نیست و این رویکرد نگاهی جبری نیست به قضایا و مسائل مختلف. فرمود نفر من قضاء الله الی قضاء الله. دستور الله چیه؟ وارد این سرزمین نشید و ما بنابر دستور الهی که این وارد این سرزمین نمیشیم به حکم الله عمل کردیم و تسلیم هستیم بر آنچه که بر ما خواهد گذشت. بر این اساس فرمود از تقدیر و قضای الهی فرار میکنیم به سمت قضا و تقدیر الهی، یعنی اسباب رو به کار میگیریم، حکم الله رو به کار میگیریم و راضی هستیم و تسلیم هستیم به آنچه که از سوی الله بر ما میره و این حکمی است واجب، یعنی اتخاذ اسباب، استفاده از اسباب و در موارد ابتلا اقدام پیشگیرانه، بعد از ابتلا صبر و شکیبایی و تلاش برای درمان و نهایتا نتیجه هرچی که شد. اگر ابتلا بگونی بود که حتی فرد جون خودش رو از دست داد که صبر کرده باشه، رسول خدا صلی الله علیه و سلم خبر میدن که این مرتبه‌ای از مراتب شهادت هست، چون صبر کرده، چون درست عمل کرده، چون اون چارچوب‌های شرعی رو چه در بعد سبب و اسباب و چه در بعد صبر و شکیبایی و نگاه درست و چه در تلاش برای رسیدن به نتیجه درست، همه اینها رو به کار گرفته، لذا مأجور هست و از اجر و ثواب برخوردار میشه. و چرا رسول خدا صلی الله علیه و سلم این رو صفت و ویژگی مؤمن بیان میکنند؟ پیش از این به این حدیث اشاره کردیم، عجبا لامر المؤمن ان امره کله له خیر. بعد تاکید میکنن این وضعیت رو غیر از مؤمن کسی نداره که همه حالات او به نفع او و به خیر او باشه. چرا اون رویکرد رو، اون شکل عملی عملکرد فرد رو معرفی میکنه؟ صبر در شرایط سختی و شکر در شرایط خیلی فرصت نداریم، به خاطر اینکه خلاصه کنم قضایای مهمی رو که وجود داره. یکی این که آیا وجود چنین بیماری عذاب است؟ عذاب الهی به اون مفهومی که عذاب نازل شدن بر قومی؟ در حدیث صحیح از رسول خدا صلی الله علیه و سلم اومده که وقتی الله متعال برای بنده خودش خیری بخواد که اون بنده با عمل خودش بهش نرسه، براش ابتلایی فراهم میکنه که این ابتلا سبب رفع درجات و کفاره گناهان او میشه. نقطه بعدی این که گفته میشه کسی که به بیماری واگیری
فوت کنه درجه شهید داره، همونطوری که در حدیث هم اومده. آیا این به اون معنی هست که به مردم بگیم که هیچ نیاز نداره برید به استقبال شهادت وارد بهشت میشید؟ همونطوری که بعضیا میگن در بحث جهاد وقتی مطرح میشه، خیلیایی که ساده فکر میکنن میگن خب بریم خیلی مرحبا به شهادت، بریم خلاصه در استقبال شهادت رو رعایت نکنیم و شهید بشیم، به درجه شهید نائل بشیم، بهشت در انتظارمونه. آیا اون به اون معنی است یا یک معنی دیگری داره؟ عمر فاروق رضی الله عنه حرکت و گسیل لشکر اسلام رو به سرزمین پیشروی خودش متوقف میکنه و برمیگرده، به استقبال مرگ نمیره، چون دستور رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم این هست. لذا این نظر و دیدگاه که ما بریم به استقبال این بیماری برخلاف راهنمود رسول خدا صلی الله علیه و سلم است. چه دعاهایشون چه راهنمودهایشون دقیقاً این آیه قرآنی هست و رسول خدا صلی الله علیه و سلم فرمودند و صلی الله العافیه، از الله عافیت رو بخواد. رسول خدا صلی الله علیه و سلم فرمودند که وارد این چنین سرزمین نشید. یعنی همه این اقدامات پیشگیرانه است و اگر کسی به اقدامات پیشگیرانی که مورد تاکید اسلام هست توجه نکنه، در حقیقت مرتکب عملی معصیت بار شده، چون مخالفت کرده خداوند. خودتون رو در تهلکه، در گیرودار و سختی و تنگنا قرار ندید. پس معنی این حدیث چی هست که اگر کسی که در جایی هست و اونجا طاعون اومد و مبتلا شد به این بیماری، اگه صبر کنه و معتقد باشه که هرچی در مسیرش قرار میگیره جز به تقدیر الهی نیست، اگر فوت کنه درجهش درجه شهید. در همین حدیث پاسخ به سوال شما وجود داره. اگر اونجا صبر بکنه، یعنی اسباب رو اتخاذ بکنه، اونجا رو ترک نکنه که بره بیماری رو به دیگران منتقل بکنه، در این حدیث هم بیان مسئولیت هم هست، ایمان هست به تقدیر الهی دقیقاً، و هم پیامدهای این مسئولیت پذیری است که همون وظیفه شناسی رو می‌نویسه، همون ایمان و نگرش درست و معنوی رو می‌نویسه. آیا این به اون معنی نیست که دیگران فکر نکنند اگه کسی که در اثر این بیماری فوت کرد بر اثر عذاب فوت کرده در نتیجه جهنمی هست؟ مردم فکر کنن نه، این گونه نیست، به دقیقاً برعکس اونه. اگه کسی ایمان رو تسلیم داشته باشه با این بیماری هم که میره، درجهش نه تنها یک مرگ عادی نیست، نه تنها مثل بقیه مردم عادی نیست، درجاتش هم عالی هست. نگاه ما در رابطه با دیگران و قضاوت ما درباره دیگران اینه که شریعت اسلام، الله، قرآن، سنت به ما اجازه نمیده که در رابطه با وضعیت درونی افراد یا وضعیتی که ما ازش اطلاع نداریم اظهار نظر بکنیم. کلیت بر اساس حسن ظن و خوشبینی نسبت به انسان مؤمن هست که بیماری برای او رفع درجات و کفاره گناهان است، حتی اگر از نوع عذاب باشه. اون تصوری که در مورد عذاب هست این هست، همونطوری که در مورد ملت‌های پیشین اومده، اونایی که عذاب از طرف خداوند برشون نازل میشد قطعا وارد جهنم میشدند. اونایی که مستحق عذاب بودن از اقوام قبلی که بوده، قوم صالح، قوم هود، قوم بقیه اقوام دیگه‌ای که قوم لوط و بقیه که ما داستانشو در قرآن کریم میخونیم. این تصور که اینجا عذاب باشه باعث میشه مردم انحرافی فکر کنن، در حالی که خداوند میفرماید اگه این صبر کرد، پیامبر میفرماید، و ایمان داشت به قدر الهی و اسباب رو اتخاذ کرد، فوت کرد، درجهش درجه شهید هست. این مژده هست در واقع به این که دیگرانی که در این مثلا بر اثر این موضوع فوت میکنن فکر بد دربارشون نکنید. این یک نکته دیگری که در کنار اون هست، حتی اگر از منظر عذاب و خشم الهی بخوایم به این چنین پدیده‌های نگاه بکنیم، باز هم ارزش معنوی داره و درش مثبت اندیشی و نگاه درست هست، از جهت اینکه یادآوری باشه. از جهت اینکه شما در معرض عذاب الهی و گرفت الهی قرار دارید. هر انسانی، هر بندی این گونه فکر بکنه. آنچنان که در سوره اعراف هم به این نکته تسلیم شد، یعنی انسان پدیده‌های سخت، دشوار و ابتلاها رو یک یادآوری برای خودش در جهت رجوع به الله بدونه. من فشرده سوال می‌پرسم در مورد این که ما مشاهده می‌کنیم، اولا می‌دونیم که واجب انسان مسلمان، واجب ما نسبت به کسایی که فوت کردن این هست که اونها را غسل بدیم، در تشییع جنازه‌شون شرکت کنیم، اونها را کفن کنیم و اونها را در قبرشون دفن کنیم و قبل اونها نماز براشون بخونیم. این واجبات ما هست. اگه این کار ما انجام ندادیم، آیا تأثیری در مورد عاقبت و سرانجام اون میت تأثیر داره یا ما در انجام ندادنش مقصر و گناهکاریم؟ از این جهت که ما مسئول
اعمال خودمون هستیم و این دستور الهی و این واجب برای ما هست، برای ما ایشون هست، نیست. متوجه خود ما میشه. بله. ضمن این که در این چنین مواردی ببینید فتوای علما بی‌نیاز از نظر متخصصین نیست. اگر واقعا کفن و دفن به این شکل و با این تجمعات بگن علما و دانشمندان این که با این پدیده و با این موضوع در ارتباط هستند که ایجاد چالش و مشکل میکنه، به نظر دانشمندان عمل میشه و مناسک و اعمال شرعی مربوط به کفن و دفن با رعایت اون نکاتی انجام میشه که در صورتی که میسر باشه که مورد تاکید پزشکان و متخصصان هست. اگر این اعمال انجام نشه براشون به هر دلیلی، حالا اینکه واقعا عذری وجود داشته باشه که مردم بترسن یا علت مادی ملموسی وجود داشته باشه مردم بترسن از این، آیا اینکه بر میتی نماز خونده نشده یا بر میتی رو غسل ندادن، غالبا غسل دادنش مشکل داره، نماز خوندنش بعد از دفنش هم میشه نماز خوند، اینکه غسل داده نشه کم و کسر و نقصی برای اون میته؟ مؤمن و انسان مسلمان اساساً پاک هست. بله. و این شرایط خاص، شرایط اضطراری هست که پیش اومده، به خصوص که تاکید حالا داشته در هر که شرایطی اگه میتی غسل داده نشه که گناه اون نیست. بله، گناه کسانی که کوتاهی کردن. در وقتی که رسول الله علیه السلام می‌فرماید که واجب مؤمن نسبت به برادر مؤمنش این هست که تشییع جنازش است، واجب ما هست، واجب ایشون نیست که فوت کرده. غسل و کفن و دفن و همه اینها اموری است که مرتبط میشه به زنده ها، مرتبط نمیشه به اونی که فوت کرده. اونی که فوت کرده تأثیری به حالش نداره، چه غسل داده بشه چه غسل داده نشه. ولی اونی که کوتاهی کنه اگه عذر نداشته باشه مقصره و یک واجب کفایی رو ترک کرده. لا یکلف الله نفسا بله. الا وسعها. و ما باید این قاعده ای رو که در امور فقهی مورد تاکید قرار میگیره در نظر بگیریم و در واجبات هست فاتقوا الله ما استطعتم. لذا چون از حوزه توانایی خارج هست، حتی گناهی بر کسی که واقعا از حوزه توانایی او خارج هست نخواهد. اونی که فوت کرده که هیچی، وضعیتش مشخصه است، برمیگرده به عذرش. اگه واقعا عذری وجود داره که امروز برمیگرده همونطوری جناب علی فرمودید به اهل اختصاصش، اگه گفتند که غسل دادن این میت باعث انتشار بیماری میشه، پس باید این کارو نکنن، حتما قول اونجا واجب است و گرفته میشه. اگه گفتن مشارکت و تجمع باعث میشه ازدیاد بیماری، نباید تجمع کنن. اما هر چیزی رو که در توان است، همونطوری که فرمودید فاتقوا الله ما استطعتم، به اندازه توان چقدر میتونید و از لحاظ پزشکی و بهداشتی به انسان اجازه داده میشه این رو رعایت میکنه. فقط من میخواستم این رو بگم که بینندگان تصور داشته باشن اونی که براش نماز خونده نمیشه، به این شکل عادی داره دفن میشه، کفن میشه و چیز تشییع نمیشه، تأثیری برای قیامت اون شخص نداره، تأثیری برای اینکه کسی فکر کنه ایشون کارش ناقصه، مشکل خاصی داره، ایشون تموم شده. اجازه میخوام من اینجا در همین رابطه یه نکته رو کوتاه بگم و اون که بعضیا فکر میکنن که برگزاری مراسم ترحیم و عزا و دور هم جمع شدن از نوع احترام گذاشتن به میت هست که حتی برخی از همین مراسم حتی وجهه شرعی هم نداره. که البته بحث نماز خوندن که اساسی ترین مسئله بر نماز جنازه و نماز بر میت هست که بعد از خاکسپاری هم امکانش هست و میشه نماز غایب بخونن. بله، میشه خودشون بخونن تو خونه به نماز میت غایب. بله، بسیار متشکرم. به انتهای برنامه امروز رسیدیم. مسائل بسیار زیاد هست ولی ما سعی کردیم که به شکل خلاصه کنیم موضوع رو و مسائل مهم رو مطرح کنیم. زنده باشید. از حضورتون بسیار متشکرم. از شما بینندگان عزیز که لحظه با ما بودید بسیار متشکرم. به انتهای برنامه امروز رسیدیم. تا برنامه دیگر و هفته دیگر همه شما رو خدای بزرگ میسپارم. امیدوارم تا هفته دیگر این بیماری رفع شده باشه، علاج اون کشف شده باشه و شما بینندگان عزیز همه در آرامش و سلامت باشید. ولی در هر صورت همونطوری که در برنامه هم بهش اشاره شد، توکلتون رو، اعتمادتون رو به خداوند از دست ندید و همیشه حسن ظن داشته باشید. هرچه در مسیر ما قرار میگیره خارج از تقدیر الهی نیست، ولی فراموش نکنیم که همین اسباب رو هم خداوند قرار داده است و خلق کرده است. باید اتخاذ اسباب کنیم. اگر اسباب رو ترک کنیم خلاف شرع کردیم و اگر توکل رو هم ترک کنیم خلاف اعتقاد و ایمان کردیم. هر دو رو با هم داشته باشیم. خدا نگهدار شما و صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.